التزام کردن خادم تعهد بهیمه را و تخلف نمودن حلقه آن صوفیان مستفید چون که در وجد و طرب آخر رسید خان بیاوردند بهر میهمان از بهیمه یاد آورد آن زمان گفت خادم را که در آخر برو راست کن بهر بهیمه کاه و جو گفت لا حول این چه افسون گفتن است از قدیم این کارها کار من است گفت تر کن آن جوش را از نخست کان خر پیر است تو دندانهاش سست گفت لا حول این چه میگویی مها از من آموزند این ترتیب ها گفت پالانش فرو نه پیش پیش داروی منبل بنه بر پشت ریش گفت لا حول آخر ای حکمت گذار جنس تو مهمانم آمد صد هزار جمله راضی رفتند از پیش ما هست مهمان جان ما و خیش ما گفت آبش ده ولی کن شیر گرم گفت لا حول از تو هم بگرفت شرم گفت اندر جو تو کمتر کاه کن گفت لا حول این سخن کوتاه کن گفت جاویش را برو بس سنگ و پشک وربو بد تریز بروی خاک خشک گفت اندر جو تو کمتر کاه کن گفت لا حول این سخن کوتاه کن گفت جاویش را برو بس سنگ و پشک وربو بد تریز بروی خاک خشک گفت لا حول ای پدر لا حول کن با رسول اهل کمتر گو سخن گفت بستان شانه پشت خر بخار گفت لا حول ای پدر شرمی بدار خادم این گفت و میان را بس چست گفت رفتم کاه و جو آرم نخست رفت و از آخر نکرد او هیچ یاد خواب خرگوشی بدان صوفی بداد رفت خادم جانب اوباش چند کرد بر اندرز صوفی ریش خند صوفی از ره مانده بود و شد دراز خوابها می دید با چشم فراز کانخرش در چنگ گرگی مانده بود پاره ها از پشت و رانش می رو بود گفت لا حول این چه مالی خولی است ای عجب آن خادم مشفق کجاست باز می دید آن خرش در راه رو گه به چاهی می فتاد و گه به گو گونگون می دید ناخوش واقعه فاتحه می خوان او والقارعه گفت چاره چیست یاران جستند گفت چاره چیست یاران جستند رفتند و جمله درها بستند باز می گفت ای عجب آن خادمک نه که با ما گشت هم نان و نمک من نکردم وا باوی لا لطف و لین او چرا با من کند برعکس کین هر اداوت را سبب باید سند ورنه جنسیت وفا تلقین کند باز می گفت آدم با لطف وجود کی بران ابلیس جوری کرده بود آدمی مرمار و کجدم را چه کرد کو همی خواهد مرو را مرگ و درد گرگ را خود خاصیت بدریدن است این حسد در خلق آخر روشن است باز می گفت این گمان بد خطاست بر برادر این چنین ظنم چراست باز گفتی حزم سوء ظن توست هر که بد ظن نیست کی ماند درست صوفی اندر وسوسه وان خر چنان
که چنین بادا جزای دشمنان، که چنین بادا جزای دشمنان. آن خر مسکین میان خاک و سنگ، کج شده پالان دریده پالهنگ. خسته از ره جمله شب بی علف، گاه در جان کندن و گه در تلف. خر همه شب ذکر می کرده ای اله، جو رها کردم کم از یک مشت کاه. با زبان حال می گفت ای شیوخ، رحمتی که سوختم زین خام شوخ. آنچه آن خر دید از رنج و عذاب، مرغ خاکی بیندن در سیل آب. بس به پهلو گشت آن شب تا سحر، آن خر بیچاره از جو البقر. روز شد خادم بیامد بامداد، زود پالان جست بر پشتش نهاد. خر فرو شانه دو سه زخمش بزد، کرد با خر آنچه زان سگ می سزد. خر جهنده گشت از تیزی نیش، کو زبان تا خر بگوید حال خیش.